صحبت بکنم. موترم هم چک باید بکنم که تکر شدگی نداره و ما از این موتر چقدر استفاده کردیم به خاطر که هر چقدر وقت در بر بگیره که موتر بتونی بگردونی. اما فکر کنم باز تخفیف هم میدن. سلام به شما، وقت شما خوب است؟ بخیر هستید؟ سلامت باشین. بخیر باشید، تشکر. خوش باشید. یک من موتر خریده بودم، همه ما خواستن که ما برم یک مدل بالاتر بخرم، از خاطر اومدم پس موتر تبدیل میکنم. بسیار خوب، ما بخیر باشید، تشکر باشید. بفرمایید برین خیلی موتر ما رو ببینین که ما زیاد مدت نگشتاندیمش، یک مدت بسیار کمی را گشتاندیم و زیاد ما بیرون ابر آمدیم از امرای موتر. ببینین که تکر فکر خونه کرده است پیش ما. معلوم میشه بسیار پاک نگاه کردین. خود دخترها هم تو در کل هم تو پاکور هستن نی؟ خب موتر که باز دوباره بیارن تبدیل بکنن باید صحیح خوب صحیح چک شود. خوب صحیح به خاطر چک شود که شما خدای نخواسته تکر نکرده باشین. باز طبعا دیگه موتر تکر کنه و موتر که جور باشه کم قیمتاشون تفاوت میکنه. خب قیمتا فرق میکنه از این. بله. باز از کجای موتر شروع میکنیم که چک بکنیم موتر؟ اول خود این موتر خاص خود ما بود. فقط هم قدر بغلایش سعی میکنیم پوز موتر دیده میشه و پشت سر موتر دیده میشه. تکر نکرده باشه. نه تکر نکرده از پیش ما موتر بسیار خوب نگاه کردیم. مشکل ما خدا این موتر حتی معلوم میشه بسیار خدا موتر نگاه کردن دیگه شما از دختر خانم ها نگاه کنه. یکی من صبحش موتر فروشی بردم این موتر شیشتم باز آورد باش که باز ارزان نگیرین از پیشم. کار نیکی کنید. پاکتر باشه خوبتر است. هر چیزی که پاک باشه خوبتر است. هیچ تفاوت نامرده موتر دارم صحیح سلامت امانت بسپرده. خوب است. باش که از من کدام چیز نمانده باشه در موتر. بیخی باکس از چیزی که به شما داده بودیم همون رقم است. شما طبعا تاوان میکنین خیر از باز قسمی که دیگه مشتری ها تاوان میکنن مثل ازی است که طلا را بخری از دکان ببری پس بیاری فیصدی تاوان میکنه. این خو کار شرعی قانونی است. باز مشکل نداره مرات شما را ما زیادتر میکنیم. خب حالی که موتر ما آوردیم سودا بکنیم باز کدام موتر بر من پیشنهاد میکنین که باز من خرید بکنم؟ این مدل شما درایو کردین 2005 است. چی خوب شود که 2017 به شما بدیم. بسیار خوب. فول لیدر رنگم سفید باشه به دفتر برین بیاین بسیار خوب است. بسیار خوب میشه. خب موتر صحیح بود دیگه. موتر با ما فت است. چیزی که ما میخواستیم یعنی شما تکر یا خط یک خط دو خط شده خب خیره دیگه او را تفلا کرد. تکر نکردین خوب موتر نگاه کردین این تفلا به خاطر که خارزادکای ما زرگک شوخ هستن در گراج که باز موتر استاد کنی خط میکنن. مشکل نیست. خوب است که رسم نکشیدن برای. خب کدام موتر بر ما نظر گفتید بریم درباره بر ما بگید. این مدلایی که اینجا میبینین نخو هم مدل از ایناست. خوبتر ایزی است که یک چیز مختلف است. اگر رنگش تغییر بگیم دیگه نیاز نیست که یک رنگ سفید یا سرخ شه بگیم. رنگ سفید خوبتر است. من پیشنهاد سفید براتون به خاطر که رنگ سیاه هر دقیقه خاک از افغانستان شاید زیادتر شما دختر خانم هستین موترشویی هم رفتن نتونین. جنجال شما زیادتر است ولی به اون خاطر رنگ سفید هم براتون پیشنهاد میکنم. این موتر فول لیدر است. این موتر در 2017 فول آپشن آمده یعنی از این که دیگه آپشن بالا در ساخت 2017 کورولا بالا نیست. بله. همین رو پیشنهاد میکنین؟ بله این خوب موتر است. خب اگه که ما موتر تبدیل میکنیم سر باید بتیم دیگه. خصوصا ارزان تر میایه که ما هم تو پول نقد بیایم بخریم. اون نظر به بازار است، نظر به شوق علاقه خودتان است که موتر شما به یک موتر فروش اگه میارین طبعا تاوان میکنین او کمتر قیمت میگیره که پس دوباره به اون قیمت به فروش برسونه. این موترها نرخش هست به 23000 شروعش در نخست که آمده بود یا در سال 2017 و 18 که آمده بود به 25000 تا 30000 بود. حالا نرخایشان کم پایین شده. و این فول لیدر پلیت نو است رنگ سفید 23000 بای میکنیم به 22000 ما میدیم. بله. 1000 به من شمارات میکنیم. 500 دیگه مراد شماره میکنیم. نه باشه ما موتر خوش کنیم باز جگری منوز باشه. مشکل نداره ما نخ. دختر خانم ها زیاد جگره میکنه. خب خصوصیاتی موتر برام بگید. این کورولای 2017 است. فول لیدر است یعنی سیتاش تمامش لیدر است. از دیگه 2017 که فول لیدر نمیه نیمش کمی باشه و نیمش لیدر است. این فول لیدر است و سیتاش سیت گرم کنان داره. سیتاش سیت گرم کن داره تب داره
دیگه خصوصیاتی که در کورلای ابدامی باشه و دمو فول لایدرش همه گیشه داره. بله همه خصوصیات در این موتر هست. این موتر خب من میگیرم به خاطر اینکه موتر من آوردیم تبدیل بکنم، اما اگه من راحت ما بکنین دیگه. مرات شما میکنیم. موتر شما وقتی که شما موتر مرد چه کردیم من موتر شما چه میتونین کردیم. Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. چند موتر دیگه هم سعی کنم مشاق موتر بلند دارم، یگان فرونر و بعض موترهای دیگه که من نامش هم یاد ندارم میخوایم بخرم. برام معرفی کنین میشه خوشم بیاد. بس قیمتا فرق نمیکنه. او قدر فرق نمیکنه. کدام موتر رو برام معرفی میکنین؟ فرونر 2007 داریم، 8 داریم، 6 داریم. بسیار موترهای هست که کش بازار است، یعنی موترهایی است که زیاد علاقمند دارن. فرونر 2007 برنگ سیاه پلیت نو. این موترها مشخصاتش است که فور ویل درایو یعنی کمکدار میه دیگه. این آپشن لیمیتد است، لایدر سیت آمده، یعنی سیتاش لایدر میه. دیگه 2007 است فورونر و همچنان پلیت نو. باش ما بیشیم یک بار سر جلو ببینیم بر ما میخونه. اگه میخوان آجزه بود برام بگوید. میخونه؟ سفید خوبتر است. شما سیاه داشتین نمیشه که باز سیاه. خوب است خیلی یک سفیدش هم میبینیم، گپ نیست. این موترم خوب است، حالا در کل تمام موترها خوب است، نمیشه که تمام شما بخرم. این باز او لیمیتد بود د آپشن فورونر. این 2006 سپورت است. سپورت به این معنی که آپشن ها فرق میکنه. لیمیتد لایدر میه و سپورت سیتایش ساده میه و لایدر میه زیادترش ساده میه و همچنان ساده است؟ بله نه لایدر است، لایدر سیاه است. او لایدر زرد بود، این لایدر سیاه است. بعضی های سپورت لایدر میه زیادترش تکه میه. باز ما به شما نشان میدم دیگه. پلیت نو است، 50 چند هزار، 68,000 2006 مدلش است. خوب است دیگه. تو که ما میخوایم چیزی که به شما میخوایم نیست. خب این هم بدل شما نیست. بله این هم بدل ما نیست. مدلش پایین است. اختیار به شما گذاشتیم. شما یک موتر خوب باید 2006 است جانم. ما به شما پیشنهاد موتر خوب فکر کنین باز برام انتخاب بکنین. مشکل نیست، هر رقم شما دوست دارین راحت هستین برام انتخاب بکنین. ما این موتر به شما پیشنهاد. این موتر بسیار مقبول است. بله این 2008 است. شما دیدین 2007 6 5 تا 2008 تا 9 یک رقم میه، یک سیستم میه. بله بازی فول آپشن 2008 است، یعنی اوربن رنر است. یکی SR5 است که SR5 ما نداریم، ساده بود. لیمیتد شما دیدین، اسپورت هم شما دیدین. در 2008 که باز میشه 2008 2009 آخرین آپشن فورونر اوربینر است. دو لایدر میه. دو لایدر یعنی سیتاش فرق میکنه. دو لایدر میه دیگه، تمام آپشنایشون یک چیز است. یک چیز. بله.
خب به نظر شما ما میتونم یک موتر کلان داشته باشم یا خرد باشه بهتر است؟ به نظر من خرد به شما بهتر است. کلان فکر نکنم شما علاقمند کلان، به خاطر که جنجال کلان زیاد است به دختر خانم‌ها البته. اگه یک موتر کلان داشته باشم بله. باز فکر نکنم که ما بتونم راحت گشت بزنم. بله. مگر خرد باشه خوبتر است. بله بازو شما علاقمند گفتین علاقمند هستین که یک موتر کلان داشته باشم، من پیشنهاد کردم به شما فورنر. باز در کل پیشنهاد کلی من امو کورولای 2017 به شما بسیار خوب است. بسیار خوب است. بله. خب امور خی میگیریم انتخاب میکنیم. بله. از موتر خودمون قیمت چه کتیم جور بیاین که تا چقدر موتر خودمون میخریم. خب کدام موتر نام میشه بخیر میشه بخیر شما پیسه دار شین به شما لند کروزر بدیم. بخیر ان شاء الله من اینجا آمدم یک صاحب یک موتر شدم، باز آمدم تبدیلش کردم، ان شاء الله که نوبت فرونر هم میرسه. لند کروزر. لند کروزر بسیار. فرونر خب حالا مشکل نداره. قیمت 2017. اینا قیمت تر هستن. بله 2017 و کورولا و فورنر به شما پیشنهاد کردم او قدر تفاوت نمیکنه. مثلا این بیاس 24000 و از به 22000 $2000 تفاوت میکنه، مشکل نداره. موترای نو ما آوردین؟ موتر نو داریم، بله رافورا داریم، لند کروزر داریم، زری داریم، هر نوع موتر که شما بخواین ما داریم. چی خوب است که به شما فورنر 2007 8 دیدین، یک فورنر 2017 رو به شما به نمایش بگذارم. خوب میشه نه؟ ببینیم مهربونی. چایی که من انتخاب میکنم مطمئن هستم شو روز میشه دیگه. ما پایکاپ آیلکس پایکاپ آیلکس 2017 هم داریم، 2018 هم داریم. بله باز به ترکیبی میگیریم. بله. باش ما یک بار بخیر رئیس جمهور. ما زیاد علاقمند موترهای فورنر هستم. مدل بالایش 2017 رنگ سفید فول آپشن به حساب آپشنش لیمیتد است. بعد از 2009 که ما دیدیم تا 2009 او شیپ است، بعد از 2009 2010 11 الی 20 این شیپ میاد. بله این بسیار مقبول است. باز در قیمت از این فرق داره دیگه. بله این قیمتاش بلند است چون محصولش هم بلند است، تمام چیزش بلند است، عرضه‌ش هم قیمت است، تمام چیزش. خب میگن سنگ زور نمیکشه مش کجا جای ما زور به این نمیکشه رو بهتر است دروازه بس نکنه. آخرش چند میشه حاجی صاحب موتر که من انتخاب کردیم؟ آخرش خب ما گفتم به شما 21000. آخرش شما به شما گفتیم 21500. شما گفتین خب من نمیخرم با اون قیمت دیگه. شما خب که نمیخرین مشکل نیست. خیر است همون تو ببرید. موتر دارم بگیریم بریم بگو خیر برید. خیر است. موتر مام دیگه خوب شست. موتر شما خوب شست. موتر شما خب طبعا خوب شست. از ما خریدین که خوب شست. طبعا. و اینکه تکر شدگی نبود، عوارض نداشت، پیش ما خراب نشده، ما صحیح سلامت برتون آوردیم. خب حال دیگه باید مراعات بکنیم. 500 دیگه هم تو مراعات شماره میکنم. تقریبا $10,000 تا شما سر می آمد، $9,500 به ما بدین. خیر است با پاس احترام از اینکه شما جوان هستین و خدمت میکنین به وطن، یک ژورنالیست هستین. کمیشن فری آف کاست به شما باشه. بسیار خوب. این یک کار بسیار خوب بود که از ما کمیشن نمیگیرین. خب همین آخرش دیگه باید $9,500. بله باید $9,500 بدین. $9,500 اگر افغانی باشه میدقه میدم. اگر دلار باشه نه. باید دلار باشه. دلار باشه. بله. کاش افغانی $9,500 میتیم و $10,000 میدادم. نیش ما خود داریم. ما در جایی که کار میکنیم در درختها پیسه هست ما میکنیم. میفهم مشکل نیست. شوخی کردم. طبعا موتر خوبتر میتین، باید پول خوبتر باید بپردازیم. خب مشکل نیست دیگه. ما که مراد نکنید صحیح بریم خیلی موتر ما بتین دیگه ما میریم خانه. خب من موتر باید یک بار طراحی بکنم ببینیم که چطور هست. مصطفی جانم در موتر میبرم یک چکر میتم، همچنین ناجی صاحبم بیاین اونجا مشتری دارن، اونا بیاین یک بار ببریم چک بکنیم موتر، دوباره برمیگردم موتر باز قیمت بازم یک جگره میکنم اگه کم ارزان تر بکنه ببینیم دیگه. اگر نشد باز همین موتر خوشم همین خرید. Lighter, my parents are both liars. I got gifts but one subscriber.
just happened. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am.